لطفاً زود خلاص کنین. معلوم میشه که هم شکسته و هم به جای شده. باید دردش تحمل کنی. من طاقتش دارم. کارتو نکنین. لطفاً زد نکن. این رقم زیاد او گرمیشی بهتر از شفاخانه بریم. ضرور نیست. تحمل میکنم. چطور تحمل خواد کردی؟ دعا کنین خداوند دردش کم بسازه. بیزو تا امروز هیچ دعایم قبول نشده، اما بازم دعا میکنم. گوش کو دخترم، یک چیزه برات میگم. خداوند دعای بندایشه به 3 طریق قبول میکنه. اگه بخواه امو چیزه برات میده، اگه نخواه بهترش برات میده و اگه زیاد منتظر باشی بهترینش برات خواد داد. خدا جزای تا به تو واداد. ده اینجا به نظرت اسبا هست؟ نه ده اونجا اسب هست. نه یک دقیقه صبر بچیم. او اسب نیست، مرکب است. تا حالا ندیده بودی؟ البته دیگه در شهر مثل استانبول کجای قسم میمانات می باشه؟ تا صبح صبح منتظر باش. اگه پوندیدگیش خوب نشد پیش دکتر بری. در غیر از او خون لخته میشه. ضرور نیست. ما باید از اینجا بریم. هیچ جای رفتن نمیتونی. میرم. نباید بری تا که دستت خوب نشده. حق نداری جایی بری. فهمیدی یا نه؟ مادر دستت خوب شد؟ بگو که خوب نشده. بگو به خاطر زدت هیچ وقتم خوب نمیشه. بگو که شایدم خونش لخته شود، چرا که دماغت خون لخته شده. صحیح گپ بزن. مادر بچیم تو گشنه نشدی؟ از دیشب تا حالا چیز نخوردی. البته که گوش نشدی. حالا بیا یکان چیز بخور جانم. بیا که بریم. بیا جان مادر. چیز بسیار زیاد تشکر. خداوند از شما راضی باشه. آمین دخترم، از تمام ما راضی باشه. خداحافظ پدر جان. خداحافظ شمام دخترم. زنده باشی، بخیر باشی. حال دیگه شلیتان نمیشم، اما باز یک روز دیگه بچای خوردن میاییم کاکا عثمان. شما زنده باشین. تو یگان دفعه کارهای دیوانگی میکنی طاهر، ولی متوجه باش که این کارهایت به مردم فقیر ضرر نرسانه.
نمیرسانه کاک عثمان، نمیرسانه. دیوانگی ما بجز از خودم به دیگه کس ضرر نمیرسانه. تا حال خود ندیدیم که دریای سیاه با خودش ضرر برسانه. بچه دیوانه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مادر دریا را سیل کن. بسیار مقبول است هموده نیست؟ بله بسیار مقبول است. یعنی ای دریا را هم تنها از پشت شیشه سیل کده میتونیم؟ خانه‌تان خو نزدیک دریا بود، یعنی شما فقط دریا را از پشت شیشه سیل میکنین؟ چرا استاد کدی؟ نمیخوای دریا را از نزدیک ببینی؟ دریای سیاه از دور صحیح دیده نمیشه. بریم. یک دوسته بده. والا راست میگفتن. چی؟ آب دریا هنوز هم شیرین است. چقدر وقت میشه که دریا را از نزدیک ندیده بودین؟ خانه‌تان خو بیخی نزدیک دریاست؟ هیچ وقت بچه‌تان لب دریا نبرده بودین؟ ییت